امپراتوری روم، قسمت 8. این قسمت آثار فرهنگی روم. رومیان قوانین مدنی را از طریق تجارت بردگان برای نظارت بر برده‌ها به خاورمیانه منتقل کردند که شامل خرید و فروش برده، تملک برده، رفتار با برده و شیوه‌های احتمالی آزادی برده می‌شد. بعد از فروپاشی روم همچنان در اکثر کشورهای اروپایی از این قوانین استفاده می‌شد. در حدود 1000 سال بعد قوانین مدنی از طریق تجارت برده توسط وارثان روم به قاره آمریکا منتقل شد. مسابقات خروس جنگی اولین بار در روم باستان به وجود آمد که در آن زمان به آن جنگ خروس‌ها می‌گفتند. همچنین بسیاری از قماربازی‌ها از جمله تاس‌بازی و میکاتو که امروزه مورا خوانده می‌شود که نوعی بازی با انگشت است و شرط‌بندی بر سر ورزش‌ها و مسابقات از روم نشأت گرفت و توسط آنان و نوادگانشان گسترش یافته است. فرهنگ قمار از ابتدای امپراتوری یعنی از زمان نخستین امپراتور روم بود. رومیان از نژاد لاتین بودند. اکنون نیز کشورهای لاتین تبار مانند فرانسه و مکزیک جزو 5 کشوری که بیشترین میزان قمارخانه‌ها را دارند. ایجاد کینه میان رومیان و ژرمنان که بانیش کومودوس امپراتور روم بود، قرنها بعد در زمان شونر باعث شد تا روحانیون کلیسای کاتولیک رومی به آلمانی‌ها خیانت کنند، چون همانگونه که از اسمش پیداست روحانیون کاتولیک رومی با رومیان یعنی لاتین تباران هم پیمان بودند. چنانچه حتی روحانیون کاتولیک رومی آلمان و اتریش نیز با وجود داشتن اصالت ژرمنی به فرمان واتیکان وادار شدند به این خیانت تن دهند. از دیگر آثار روم میتوان به سبک آشپزی رومی اشاره کرد که در این آشپزی از گوشت خوک بسیار استفاده میشد. محققی آمریکایی به نام خانم دنیس مینگر در مقاله‌ای که میتوانید لینک آن را در توضیحات کلیپ مشاهده کنید به تأثیرات خوردن گوشت خوک بر روی بدن انسان پرداخته. این آشپزی در سرتاسر کشورهای لاتین زبان از جنوب غرب اروپا گرفته تا آمریکای جنوبی به صورت گسترده وجود دارد، اما در مناطق ساکسون نشین مانند آلمان، اتریش، کشورهای اسکاندیناوی و غیره کمتر از گوشت خوک استفاده می شود. به طور کلی آثار فرهنگی روم که تا امروز باقی مانده به موارد زیر تقسیم می شود. 1. قانون. سبک قانونی که در آسیا به قوانین مدنی شهره یافت و پیش از این در مورد آن توضیح دادم. این قانون نقطه مقابل قانون کامن لا که در انگلستان و مستعمرات اسبقش وجود دارد و بسیار بهتر از قوانین مدنی می باشد. 2. زبان. زبان رسمی امپراتوری روم متحد و روم غربی زبان لاتین بود. اکنون زبان کشورهای امپراتوری روم شرقی را نیز جزو زبانهای لاتین به شمار می آورند، مانند زبان رومانیایی و یونانی. در حال حاضر ریشه زبان لاتین را میتوان در کشورهایی نظیر اسپانیا، فرانسه، پرتغال، ایتالیا، یونان و رومانی یافت. این زبان به 2 ریشه اصلی و فرعی تقسیم می شود. ریشه اصلی شامل زبانهای اسپانیایی، پرتغالی و ایتالیایی می شود. این زبانها چیزی در حدود 80% لغات مشترک با یکدیگر دارند و در عصر استعمارگری این زبانها به همراه فرهنگ رومی به مستعمرات آمریکایی مانند ونزوئلا، آفریقایی مانند گینه بیسائو و مستعمره موجود در جنوب آسیا به نام تیمور شرقی منتقل شد. ریشه‌های فرعی زبان لاتین. زبان فرانسوی یکی از زبانهای لاتین است. این زبان به دلیل جنگ‌های بسیاری که فرانسه با انگلستان داشت، لغات انگلیسی قابل توجهی به فرانسوی به ویژه در دوران فتح محلی در شمال فرانسه به نام نورماندیا وارد این زبان شده، به همین علت جزو ریشه فرعی لاتین محسوب می‌شود. به علاوه زبان‌های یونانی و رومانیایی نیز به خاطر فاصله زیادی که از شهر روم داشته، تقسیم روم و ادغام با زبانهای محلی و همسایگانشان از ریشه فرعی محسوب می شوند. و اما خود زبان انگلیسی با این وجود که از ریشه ساکسون محسوب می شود، به دلیل تسلط و فرمانروایی رومیان طی سالیان سال بر انگلستان، لغات بسیاری از زبان رومیان یعنی زبان لاتین وارد زبان انگلیسی شد.
چنانچه چیزی حدود 50% لغات این زبان لاتین است. اکنون زبان لاتین به طور خالص تنها پس از استقلال واتیکان از ایتالیا در واتیکان وجود دارد. بخش بعدی تأثیرگذارترین اثر فرهنگی روم که تاکنون باقی مانده مذهب کاتولیک رومی است که بسیار از دین چندگانه رومی تأثیر گرفته و تحریف شده که در گذشته درباره مواردی از این تحریفات در مسیحیت گفتم. اکنون می‌خواهم به سخن دکتر رابرت بامبان که دوران تحصیلات خود را در آمریکا گذراندند اشاره کنم. تمام مراسمات مذهبی که اکنون در کلیساهای کاتولیک رومی انجام می شود در واقع همان مراسم‌هایی است که در دین چندگانه رومی صورت می گرفت، با این تفاوت که فقط یک صلیب به آن اضافه شد. از جمله این اصطلاح که در کلیسا کشیش را چوپان گله و مردمی که در آنجا جمع شده را گوسفندان گله می نامند نیز برگرفته از دین چندگانه رومی است. مذهب کاتولیک رومی اکنون علاوه بر کشورهای لاتین زبان در سایر کشورهای اروپایی مانند آلمان، اتریش، سوئد، سوئیس و نروژ نیز موجود است. علاوه بر این در برخی کشورهای آفریقا مانند کنگو، موزامبیک، آنگولا و غیره پیروان بسیاری دارد. اکنون به معرفی برخی از منابع مهم متن این 8 قسمت که درباره امپراتوری روم ساخته شد می‌پردازیم. کتاب انحطاط و فروپاشی روم به نویسندگی داناردو. کتاب تاریخ بردهداری به نویسندگی نوردمن الماخت و مری هال. کتاب شریعت به نویسندگی آلیسترو کراولی. کتاب انحطاط و سقوط روم به نویسندگی ادوارد گیبون.